سلام دوستای گلم، به کانال آوای زندگی خوش آمدین. فاتی هستم، 52 ساله، راوی سرگذشت‌های واقعی کانال. قبل از هر چیز خواهشمندم برای حمایت از ما کانال رو سابسکرایب کنین و لایک و کامنت فراموش نشه. یادآور میشم تمامی سرگذشت‌های کانال واقعی هستن و فقط اسامی اشخاص برای رعایت حریم شخصی تغییر کرده. به بدن بی حرکتش نگاه کردم. بالاخره خوابش برد. عصبانی بودم. نمیفهمیدم دارم چیکار میکنم. زیر لب قرولند میکردم و با خودم حرف میزدم. خسته شده بودم. پرستاری از یه مریض خودش به تنهایی و به اندازه کافی سخت بود. چه برسه پرستاری یه مرد فلج بشم که قصد آزار رسوندنمو داشت. ساعت 5 عصر از جام بلند شدم و روی تختم نشستم. خسته و کوفته خوابم برده بود و با وجود این همه استراحت که کرده بودم هنوزم آروم نشده بودم. رفتم تو آشپزخونه و یه چایی دم کردم تا شاید خستگیم رو بشوره و ببره. تو خوابگاه میموندم تا جایی که اجاره کردم. هنوز یه هفته زمان داشتم. هفته شلوغ انتظارم رو میکشید. تو حوج جوونی و نادونی سرنوشت جوری انتظارم رو میکشید که تو اون روزای سخت تنها و بیپناه بمونم. بابام به شدت به ناموس و مثلا غیرت مردونه حساس بود. اونقدر سر این موضوع دعوا راه انداخته بود که کل دهمون همه رو میشناختن و برای همین نه به عموها و خاله هام نه به ما دخترها جرأت نزدیک شدن نداشتن. کلاً به خاطر این رفتارای بابام از همه جا طرد شده بودیم و هیچ کس جرأت نداشت سمتمون بیاد. دوره دبیرستانم که رسید، چون تو روستامون دبیرستان نداشتیم مجبور بودیم بریم خارج از روستا درس بخونیم. هر روز مینیبوس میومد سوارمون میکرد و ظهرم برمون میگردون. نمیدونم این مسئله ها هنوزم وجود داره یا نه، ولی اون زمان موقع تعطیل شدن مدارس پسرای جوون جلوی در مدرسه صف میکشیدن. اونایی که وضع مالی بهتری داشتن با موتور می اومدن و اونایی هم که سنشون بالاتر بود و ماشین داشتن با ماشین. اون زمانا جلوی در دبیرستانمون به شدت شلوغ می شد. سرویس دبیرستانمونم یکم جلوتر وای میستاد تا بریم سوار بشیم. خیلی از دخترها که دوست پسر داشتن دوست پسراشون می اومدن دنبالشون و می بردنشون. با وجود سختگیری بی حد و حساب مدرسه، ولی هیچ وقت هیچ مدرسه نتونست جلوی این همه پسر رو بگیره. شاید براتون خنده‌دار باشه، ولی من حتی حسرت یه مطلق ساده از طرف یکیشون به دلم مونده بود. قیافم بد نبود، دختر زشتی هم نبودم، ولی خب چون پوستم گندمی بود همون برام یه پوهن منفی شده بود. به هر حال خدا طرفم بود و یه روز بختم به من رو کرد. این وسط یکی هم عاشق من شد. اون روز یادم میاد اولین تجربم با جنس مخالف بود. یه شماره روی برگه نوشته بود که داد دستم. وقتی برگه رو از دستش گرفتم دستام میلرزید و تمام تن و بدنم یخ کرده بود. اونم که استرس رو تو صورتم دیده بود یه لبخندی زد و گفت چطوری سبزی با نمک؟ از خجالتم حرفی نزدم و سرمو انداختم پایین. اونم وقتی دید من از استرس صورتم سرخ شده و حرفی نمیزنم خداحافظی کرد و رفت. اون لحظه ازم خداحافظی کرد و رفت، ولی خب راستش دل منم با خودش برد. اون لحظه من با دوستم داشتیم میرفتیم سوار ماشین بشیم بریم خونه. دوستم که دید من سر جام میخکوب شدم دستمو گرفت و کشید. گفت بیا بریم، الان سرویس میره و بیچاره میشیم ما. همون لحظه به خودم اومدم و با دوستم شروع کردیم به سمت ماشین دویدن. سوار اتوبوس شدیم و روی صندلی نشستم. سرمو گذاشتم روی دسته صندلی و به حرفاش فکر میکردم. البته شاید حرفای من برا خودم تعجب آور باشه و
برای خیلی از شماها عادی باشه، ولی برای من که تا اون موقع هیچکس سمتم نیومده بود و هیچ تجربه ای نداشتم و کسی به هم ابراز علاقه نکرده بود، خیلی جای مهمی بود. پیش خودم فکر میکردم اونطوری هم که فکر کرده بودم زشت نیستم. شاید تا به حال وقت و زمانش نرسیده بوده. همین اتفاق به ظاهر ساده باعث شد که اطمینانم بیشتر بشه و اعتماد به نفسم بالا بره و به خودم مطمئن‌تر بشم. باعث شد که از اون روز به بعد بیشتر با اطرافیانم ارتباط برقرار کنم و از لاک تنهایی که سالها دور خودم کشیده بودم بیرون بیام. همینطور تو فکر بودم که بالاخره ماشین وایساد و من به خونه رسیدم. وقتی از ماشین پیاده شدم رفتم تو خونه. اصلا متوجه نشده بودم که تمام راه اون برگ کاغذ رو تو مشتم مچاله کرده بودم و حالا نمیدونستم که باهاش چی کار کنم. از یه طرف دلم میخواست که بهش زنگ بزنم و باهاش ارتباط داشته باشم. دلم میخواست که منم دیگه تنها نباشم و مثل بقیه بچه‌های سرگرمی داشته باشم. ولی از طرفیم فکر این که چطور بدون این که منو بشناسه شماره به هم داد یکم تو فکرم برده بود. پیش خودم فکر میکردم حتما همیشه این کارو میکنه و به دخترای زیادی تا به حال شماره داده. ولی آخرش تصمیم گرفتم چون شماره منو نداره و نمیفهمه من کدوم یکی از دخترها هستم که بهش شماره داده بهش زنگ بزنم. بهش زنگ زدم و سریع گوشی رو قطع کردم. دوباره زنگ زدم. با زدن بوق اول گوشی رو جواب داد. الو الو. من که با خودم قرار کرده بودم تا صداشو شنیدم گوشی رو قطع کنم دلم نیومد. خیلی آروم و با دلهره گفتم سلام. وقتی صدامو شنید نمیدونم چطوری با اینکه من اصلا باهاش هیچ حرفی نزده بودم و صدام به گوشش ناآشنا بود ولی شناخت. گفت سبزه با نمک تویی؟ فکر نمی کردم به این زودی به هم زنگ بزنی. اون لحظه تعجب کردم که چطور منو شناخت. آخه من یک کلمه هم باهاش حرف نزده بودم. همونطور بهش ایمان پیدا کردم که یه مرد وفاداریه و میتونم روش حساب باز کنم. 4 سال دبیرستان رو با هم دوست بودیم و همیشه همدیگر رو میدیدیم. سال آخر دبیرستان بودم که یه روز که رفتم خونه دیدم مامانم تدارک دیده که مهمون بیاد. گفتم مامان کی قراره بیاد؟ مامانم گفت پسرعموی بابات میخواد بیاد خواستگاری برا پسرش. با خنده گفتم مامان قرار نیست که منو بهش بدین؟ نه. مامانم گفت چی میگی دختر؟ اینم که تا حالا درس خوندی با التماسای من بوده. از بس به بابات التماس کردم گذاشت این چند سال رو بخونی. فکر دانشگاه و این مسخره بازی ها رو از ذهنت بیرون کن. بابات همین الانشم بهشون قول داده. تنها چیزی که مانع ازدواجتون میشه فقط جواب آزمایشه. اگر که آزمایشتون جوابش منفی بیاد اونطور نظر بابات عوض میشه. در غیر این صورت هیچ راهی نداری. اون لحظه که مامانم این حرفا رو میزد بغض گلومو گرفته بود و دلم میخواست های های گریه کنم. ولی خودم رو کنترل کردم و حرفی هم نزدم. به امید این بودم که جواب آزمایشم منفی میشه و اون شب پسرم اومد. چون همدیگر رو میشناختیم حرفی برای گفتن نداشتیم. یکم نشستن و خیلی زود رفتن. قرار شد فرداش بریم آزمایش. کلی نظر و نیاز کردم که بلکه جواب آزمایشم منفی بشه و از این مخمسه بیرون بیام. روز بعد رفتیم آزمایش دادیم. متاسفانه جوابم مثبت در اومد. دیگه هیچ بهونه‌ای نداشتم برای کنسل کردنش. خیلی زود و بدون اینکه حتی نظر منو بپرسن منو سر سفره عقد نشوندن. حتی پیش خودتون
میپرسین پس از عشق 4 سالت چه خبر؟ چی شد و چه بلایی سرش اومد؟ حالا میگم براتون. وقتی روز عقدمون جریان رو بهش گفتم، میگفت میام و همه چیز رو به هم میزنم. تو مال منی. نمیذارم بعد از 4 سال همه خاطراتمون، همه آرزوها و نقشه‌هایی که برا زندگیمون کشیدیم نقش براب بشه. روز عقدمون شد. زنگ زد و ساعتشو ازم پرسید. قرار بود بیاد دم در محضر و یه دعوا راه بیاندازه، ولی برادران فهمیدن و حسابی کتکی زده بودن. بدون اینکه کسی متوجه بشه دم در محضر بیرونش کرده بودن. خلاصه رفتیم و عاقد شروع کرد. عاقد وقتی میخواست خطبه عقدمون رو بخونه میدید که من یه چشمم اشک و یه چشمم خون، ولی خب اصلا به روی خودش نیاورد. اصلا از خودش نپرسید که این عقد ناخواسته شرعاً و در محضر خدا درسته یا نه. زندگی اجبار بود بین من و محسن. ولی 4 سال طول کشید. 4 سال سراسر غم و غصه. دلم اصلا باهاش نبود. نمیدونستم چطوری میتونم خودم رو راضی کنم که بهش علاقه پیدا کنم و دوستش داشته باشم. آخه یکی نبود که به خانوادم بگه عشق که به اجبار نمیشه. البته خودش هم هیچ تلاشی نمیکرد. در نهایت بعد از 4 سال هر دومون از این زندگی بدون عشق و علاقه خسته شدیم و توافقی طلاق گرفتیم. نمیخوام بهتون بگم که طلاقم بهترین گزینه مشترک بینمون بود، ولی شاید بهترین بخش همین طلاق جدا شدن از اون زندگی سرد بینمون بود. متاسفانه حتی جدایی بینمونم مشکلات و سختی‌های زیادی داشت. یکی از اون مشکلات قطع رابطه بین خانوادم با هم بود. خانوادم میگفتن باعث ننگ خانواده شدم و اسم طلاق رو تو خانواده آوردم. به خاطر همین تردم کردن و منو تو خونهشون راه هم ندادن. بعد از اون مشکل بزرگتر من این بود که سقف بالا سر میخواستم. یا باید تو مسافرخونه های بدون امنیت یا تو خوابگاه های عمومی که پر از آدمای ناجور بود روزگارم رو میگذروندم. تو همون روزا بود که با کمک یکی از دوستام توی شرکت خصوصی کوچیک استخدام شدم که برای افراد معلول و کم توان پرستار استخدام میکردن. تو همون شرکت مشغول شدم چون برای من بهترین گزینه بود و جای دیگه ای رو نداشتم و کاری از دستم بر نمی اومد. اونجا به هم گفتن بعضی از خانواده ها که توان مالی بیشتری دارن ممکنه عیدی یا انعامی هم بدن، یا حتی شایدم اگر بیمارشون تنها باشه و بخوان تنها نمونه تو خونهشون بهت یه اتاق بدن که اونجا زندگی کنی. از سر نداری و اجبار مجبور شدم اولین گزینه رو قبول کنم. اولین گزینه این بود که تو اون شرکت یه پرستاری از یه مرد فلج رو قبول کنم. رفتم و پرستارش شدم. به مزایای احتمالیش که فکر میکردم یکم دلگرمتر میشدم. خانواده‌ای که براشون کار میکردم خانواده خیلی ساکت و مهربون و با کلاسی بودن، به جز همین مردی که من پرستارش بودم. هر بار با زبون تند و تیزش یکی از اعضای خانواده‌اش رو آزار میداد. منم که چاره‌ای نداشتم. زندگی جدیدم و باید اینطوری پیش میبردم. صبحا بیدار میشدم و میرفتم خونهشون. صبحانه‌ش رو میدادم و بعدم نوبت تمیزکاری و حموم رفتنش میشد. هر بارم که میرفت حموم عادت داشت که باید موهاشو مرتب میکردم. ظهرم باید براش ناهار درست میکردم و بهش میدادم. عصرام هر روز دلش میخواست تا فضای سبز سر کوچه بره و چرخی بزنه. هر روز میبردمش و برش میگردوندم. دیگه بعد از اینکه عصرونشو میخورد داروهاشو میدادم و میخوابید. گهگاهی هم ازم میخواست
قبل از اینکه برم براش چند صفحه کتاب بخونم. به هر صورتی بود چند وقتی گذشت. یه روز خوابگاه به هم ایراد گرفت. به هم ایراد گرفتن که نباید بعد از یه ساعتی از خوابگاه بیرون بمونم و بعد وارد بشم. هرچی هم بهشون گفتم که من پرستارم و چاره ای ندارم، میگفتن قانون اینجا اینه. بعد از یه ساعتی دیگه در خوابگاه رو میبندن و کسی رو راه نمیدن. به هم پیشنهاد کردن که اگر شرایطم اینطوریه میتونم برم و یه خونه و یه جای شخصی بگیرم، یا اینکه از اونا بخوام که تو همون خونه خودشون به هم یه اتاق شخصی بدن. منم اومدم و با خانواده‌اش صحبت کردم که اونام قبول کردن. قرار شد تو همون خونه به هم یه اتاق شخصی بدن که هر زمان خواستم استراحت کنم یا اگر کاری برای پدرشون انجام دادم و نتونستم سر قرار خوابگاه خودم رو برسونم همونجا بمونم. اون مرد 65 ساله بود. بعد از اینکه کمرش رو عمل کرده بود نخاعش آسیب دیده بود و فلج شده بود. ظاهراً طی اون سالها با اخلاق تندی که داشت همه اعضای خانواده‌اش رو عذاب داده بود که هیچ کدوم حاضر نشده بودن ازش نگهداری کنن. من از اینکه ازش نگهداری میکردم هیچ ناراحتی نداشتم و هیچ وقت مشکلی پیش نمی اومد که از دستش ناراحت بشم. پیش خودم فکر میکردم که چون سن و سال بالایی داره و مشکلش هم حاده پس حتما بیازاره. زمان گذشت تا اینکه شب قرار بود خانواده‌اش به یه عروسیه که از اقوامشون برن. اون شب قرار شد من پیشش بمونم. همه اهل خونه اون روز از بعد از ظهر از خونه زدن بیرون که برن آرایشگاه و از همون طرف برن عروسی. منم چون موقع حموم کردنش بود آمادش کردم و بردمش حموم تا بشورمش. با اینکه همیشه ساکت بود و وقتی می بردمش حموم یک کلمه هم حرفی نمی زد، ولی اون روز دستاشو برد بالا و بدنم رو لمس کرد و حرفای زشتی به هم زد. منم که عصبی شده بودم نصف نیمه از حموم آوردمش بیرون و بعدم رفتم سر داروهاش. 3 تا از قرص خواباشو پود کردم و لابلای شامش ریختم. ولی چون خسته بود و تازه از همون آورده بودمش چند تا قاشق بیشتر از شامش نخورد و خوابید. به جسم بی حرکتش نگاه که می کردم قفسه سینه‌اش با هر نفس کشیدن بالا و پایین می رفت. حالم بد شده بود که چرا نتونستم از خودم دفاع کنم و اجازه دادم تا به هم دست بزنه. همونطور عصبی رفتم تو اتاقم و خوابیدم. صبح روز بعد که رفتم صبحانه‌شو بدم دیدم رنگ و روش پریده. هرچی صداش کردم جوابمو نمیداد و دیگه بیدار نشد. سری زنگ زدم به خانواده‌اش. جریان رو گفتم. وقتی که اومدن گفتن قبلا هم سابقه داشته که اینطور خواب عمیق بره. ساعتها حتی بیهوش بوده. 2-3 ساعتی گذشت ولی بعد از 2-3 ساعت هیچ حسی نداشت. بچه‌هاش تصمیم گرفتن ببرنش بیمارستان و وقتی که بردن اونجا بود که فهمیدن به کما رفته. از اون روز خیلی حالم بده. اصلا از فکر اون حموم کردن لعنتی بیرون نمیام و عذاب میکشم. مدام با خودم فکر میکنم نکنه اثر اون قرصایی که بهش دادم باشه، نکنه من باعثش شده باشم که به کما رفته باشه. ولی از طرفی هم خودم رو دلداری میدم که آخه چند تا قاشق بیشتر از اون غذا نخورد که بخواد دلیل کما رفتنش باشه. این فکر داغونم کرده و نمیتونستم تو اون خونه بمونم. هر لحظه نگام به تختش که میافتاد حالم بد میشد. به خاطر همین تصمیم گرفتم از اون خونه بیرون بیام. من از اون خونه رفتم ولی از وجدان اون روز و اون حموم لعنتی ولم نمیکنه. هر روز و هر دقیقه باهامه. یه روز تصمیم گرفتم برم بیمارستان و این موضوع رو به دکترش بگم.
ولی از طرفی نمیدونم گفتن این موضوع کمکی بهش میکنه یا نه. دو دلم، یعنی اینکه دو دلم که حقیقت رو بگم یا نه. شما اگه بودین این موضوع به این مهمی که میتونه کل سرنوشت آدم رو عوض کنه رو میگفتین یا بازم سکوت میکردین و به روی خودتون نمی آوردین؟ خوشحال میشم اگر نظر شما رو بدونم. همراهان عزیز، در صورتی که مایلین زندگی و تجربه شما با دیگر عزیزان به اشتراک گذاشته بشه، میتونین از زیر همین ویدیو با گذاشتن کامنت با ما در ارتباط باشین. دوستان عزیز، مرسی از اینکه با لایک کردن و گذاشتن کامنت از ما حمایت میکنین و به همون دلگرمی میدین. اگر به سرگذشت‌های واقعی علاقه‌مندین، میتونین از زیر همین ویدیو از طریق دکمه سابسکرایب و مشترک شدن عضو کانال ما بشین و با زدن زنگوله کنارش اولین نفر از ویدیوهای ما با خبر بشید. ممنون از اینکه امروزم تا پایان این سرگذشت با ما همراه بودین. تا سرگذشت و تجربه بعد شما عزیزان رو به خدا می سپارم. خدا یار و نگهدارتان.